چجوری کیفای ساده مشکیمون رو تبدیل به کیفای پینترستی کنیم؟ پارت اول. اولین مرحله کشیدن الگوه با شابلون روی مقوا. بعد روی هر رنگی از چرم که داریم الگوامون رو میندازیم و به تعداد خیلی زیادی ازش در میاریم. خیلی زیاد. ببین به همین زیادی میخوایم. بعد میشینیم پشت چرخ و میدوزیم دور تمام گلبرگ ها رو. حالا ما یه ریسه گلبرگی داریم. از کیان کمک میخوایم تا گلها رو کنار هم بچینیم تا به ترکیب‌های قشنگی برسیم. دایره های وسطش رو آماده میکنیم و میچسبونیم. حواستون باشه پشت و روها دقیق باشه. حالا دوخت دایره ها و لذت بردن از رنگمندی. حلقه رو آماده میکنیم، سوراخ میکنیم، حلقه ها رو میذاریم و با پرچ خورشیدی و مشته محکم میکوبیم. حالا مدبر و حلقه مناسب رو میندازیم. با این چارمبرگای فانتزی که درست کردیم چیکار میکنیم؟ کیفای ساده مشکیمون رو تبدیل به کیفای فانتزی میکنیم.